بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. محصلین عزیز خوش آمدید به لکچر 11 اینترودکشن نتورک انجینیرینگ. پیش از اینکه ما شما بخیر لکچر امروزی را شروع کنیم، درباره لکچر گذشته که ما شما دفعه گذشته داشتیم میخوایم که درباره از کمی صحبت بکنیم. در لکچر گذشته ما شما کار کردیم static routing protocol. در static routing protocol ما شما دیدیم که یک خصوصیت static routing protocol هست که مثلا اونا که هست پات باید کی سلیکت بکنه، پات که هست امو ادمنستریتر را چی میکنه؟ سلیکت میکنه. پات کی سلیکت میکنه؟ ادمنستریتر. سه یکی بود. دومی هست که the static routing protocol ای هست که اگر مثلا امو لینک داون میشه redundant لینک ما شما نداریم. مطلب ای هست که اگر یک لینک داونم شوه با وجود از که او لینک داون شوه ستیل امو راوتر که هست او طرف ترافیک روان میکنه و یک لینکی اگر بگویم بیکاپ لینک نیست. مطلب there is no backup link in static routing. سه static routing یه هم که هست در کلاس گذشته ما شما صحبت کردیم. و پس از او اگر فکرتان باشه ما شما در پکیت تریسر که هست کار عملی را کردیم که static routing چی رقم کنفیگر میشه. سه و دیگه ایرم گفتیم که در static routing دیگه یک مشکل دیگه هم هست. اگر مثلا نمبر اف راوتر زیاد میشه then you have to perform many configurations in the routers. در راوتر که هست configuration بسیار زیاد میشه و کاری ما شما سخت میشه. ممتا یک خوبی داره که ما شما predicted path است. مطلبی هست که برای از ادمنستریتر برای ما شما معلوم هست که دیتا ما شما از کدام لینک یا از کدام پات چی میشه تیر میشه. این بود یک بسیار ریکیپ مختصری لکچر گذشته. امروز بخیر ما شما پیش میریم. شما که در هر لکچر کدام سوال دارین برایتان سوال پیدا میشه که شما پرسان بکنین، ویدیو را چندین دفعه ببینین. ما هم انشالله کوشش ای را میکنیم که بسیار به زبان ساده برای شما بتانیم که تشریح بکنیم. سیاسته؟ Okay. So let's get started with the new lecture. So before to start today actually we are going to start dynamic routing protocol. So the dynamic routing protocol is a routing protocol where the path selection, selecting redundant path or backup path, so all these activities are actually done by the router. So the interference of administrator is so less. سياستا administrator که هستا interference بسیار زیاد کم میکنه در راوتر. کل کار راوتر خودشان میکنه. سیاستا پیش از اینکه ما شما درباره داینامیک راوتینگ پروتکل صحبت بکنیم باید ما شما یک چند تا ترما را چی بفهمیم. سیاستا so there are some specific terms that we need to understand first. No matter which routing protocol is actually deployed or configured in a routing protocol, but it is essential for us to first understand some of the terms of a dynamic routing protocol. اولی هست که administrative distance یا ایره چی میگه؟ A دیم برشان گفته میشه. موستلی که شما کتاب تور لیمل میخوانین بازوجه برشان administrative distance نمیگه. زیاد وقت برشان چی میگه؟ AD برشان میگه. So AD mean administrative distance. نو میگم که اینمی administrative distance اصلا چی هست؟ سیاسا ببینین شما اینجا میگه که most routing protocols have metric structures and algorithms that are not compatible with other protocols.
In a network where multiple routing protocols are present, the exchange of route information and the capability to select the best path across multiple routing protocol are critical, right? So what do you mean by this? از این هدف چی است؟ اگر ما مثلا برای شما کمی ایرا ساده تر بسازیم و در پکت رسر برایتان نشان میتیم، شاید شما خوب بفهمین که هدف از این چی است. شما ببینین The dynamic routing protocol که هست یک خویی است که شما so we have lots of dynamic routing protocol. ما شما چندین تا dynamic routing protocol داریم. سه است ما برایتان نمیجا یک که امو گپ که هست و کمی ساده تر شوه. Yeah, let's see if we have the previous topology. اگر تپولوژی گذشته اگر ما شما داریم پیش ما باشه، این استاتیک راوتر این داریم، از این استفاده میکنیم. سه هستم حالا ببینین شما مثلا این امو تپولوژی لکچر گذشته ما شما می بود. سه هستم ببینین شما ایجم راوتر هست، ایجم راوتر هست، ایم هست، ایم هست. So in this topology we have 4 routers, right? You can see it. So there are multiple dynamic routing protocol. Dynamic routing protocol هست بسیار زیاد است. ممتاز. ادمنستریتری کار کرد که دینامی راوتینگ پروتکل که ایجا هست، مثلا اگر ما بگوییم اینمی راوتر که هست دی دوتا راوتینگ پروتکل رن کرده، مطلب ریپ هم رن کرده. ریپ نامی یک راوتینگ پروتکل است و OSPF دیگه نامی راوتینگ پروتکل است، سورم رن کرده. دینامیم که هست دیفرنت است، یا مثلا دیم که هست دیفرنت است و دیم که هست سیم راوتینگ پروتکل نیست. حالا مشکل چی هست که نمی راوتر که هست دو قسم راوتینگ پروتکل خب دینامی راوتر که هست دو قسم راوتینگ پروتکل رن شده. فور ایگزامپل ایجا که هست ریپ هم هست و EGRP هم یک راوتینگ پروتکل نامش هست. انشاءالله را میخوانیم شما و پسانتری را خوب میفهمین. ریپ که هست امورا را که سلیکت میکنه کرایتریایش یک قسم است و EGRP که هست یک پاتا که سلیکت میکنه کرایتریایش دیگه قسم است. سه هست در این صورت باز اینمی راوتر کنفیوز میشه که ما از کدام راوتینگ پروتکل استفاده بکنیم، از ریپ استفاده بکنیم یا مثلا از EGRP استفاده بکنیم یا از OSPF استفاده بکنیم یا ISIS یک دیگر راوتینگ پروتکل است از او استفاده بکنیم. در این صورت باز اینمی راوتر به خاطر از اینکه کنفیوز نشه از administrative distance استفاده میکنه. administrative distance هدف اینمی هست که کدام راوتینگ پروتکل که administrative distance شا کم می باشه او باید چی شوه؟ سلیکت شوه. کدام راوتر کدام راوتینگ پروتکل که administrative distance شا کم می باشه او را پریفر میکنه، از او چی میکنه؟ استفاده میکنه. سه است این گپش هدفش نمی بود که بیس پاتا که سلیکت میکنه یک راوتر برایشان سخت میشه که از کدام راوتینگ پروتکل استفاده بکنه. بخاطر از او هر راوتینگ پروتکل که هست او یک کرایتریای خود داره. ما شما کنفیوز نشوین، یک چند سلاید پس شما انشاءالله این موضوع رو خوب میفهمین. خب بعضی جا میگه که administrative distance is the feature used by routers to select the best path when there are two or more different routes to the same destination from two different routing protocols. اگر این قسم بگویم این جمله که هست کمی کنفیوژن هست و به نظر ما اگر این قسم گفته شوه که این راوتینگ ای که هست ایدی بخاطر از استفاده میشه یا administrative distance وقتی که از یک تا زیاد راوتینگ پروتکل که هست در یک راوتر کنفیگر شده باشه و آل راوتر که هست از کدام راوتینگ پروتکل استفاده بکنه در این صورت با administrative distance میبینه. administrative distance که از هر کی کم باشه از او چی میکنه؟ استفاده میکنه. سه هست administrative distance defines the reliability of a routing protocol. Now this point is good.
این را اگه شما ببینین از اینجا شروع تا نمیجا میگه که administrative distance actually defines the reliability of a routing protocol که یک راوتینگ پروتکل چقدر ریلایبل است یا مثلا راوتر که هسته با کدام راوتینگ پروتکل که هسته ترجیح میده سیس انشالله ای را میخوانیم بس each routing protocol is prioritized in order of most to least reliable yeah believable using an administrative distance value. So the administrative distance value is actually a value which give priority or we can say value to the routing protocol. کدام routing protocol که هسته او اگر ایدیش کم باشه راوتر که هسته برزو ترجیح زیاد میده سه هسته برزو چی میده؟ ترجیح برشان زیاد میده بخاطر ازو که او ایدیش کم است. So administrative distance is the first criterion that a router uses to determine which routing protocol to use if two protocols provide route information for the same destination. So it is a measure of the trustworthiness of the source of the routing information. Keep in mind that administrative distance has only local significance. It is not advertised in routing updates. و دیگه ایجا یک چندین تا گپای گفت شما تانوز که اصلا راوتینگ اپدیت نمیفهمین انشاءالله در باره صحبت میکنیم که ایجا ذکر شده که راوتینگ اپدیت چی را میگه شما اگه ببینین راوتینگ اپدیت که است در باره صحبت میکنیم و ایجا ایرم گفته که ایک هسته میجر اف trustworthiness of یک چی است راوتینگ پروتوکول است و ایک هسته و دیگه است که این لوکل سیگنیفیکنس داره مطلب این است که این ادورتایز نمیشه ادورتایز مین به دیگر راوتری روان نمیشه لوکلی در یک راوتر که هسته اصلا اینمی انتخاب میکنه یا سلیکت میکنه که از کدام راوتینگ پروتکل استفاده شود ما میفهمیم که میبرتن این کنفیوژن معلوم میشه ممتا بخیر ما شما که پیش بریم ای بالکل کلیر میشه انشاءالله ای بسیار ساده هست که ایدی چی را میگه شما کم منتظر شوین Note, the smaller the administrative distance value, the more reliable the protocol. So this point actually gives us the insights that if the value of administrative distance is smaller, so that's the more reliable one. مطلب این هست که ویلیوی ایدی که خورد باشه او برای راوتر اهمیت زیادی داره راوتر که هست میگه که اینمی که هست ای راوتینگ پروتوکول چی هست خوبتر است از دیگر راوتینگ پروتوکول کده سه هست نو ایجا ببینین شما که داینامیک راوتینگ پروتوکول داریم و در داینامیک راوتینگ پروتوکول بخیر ما شما کار میکنیم ای که هست دیفالت distance value است default administrative distance value چی است ای است connected interface value چی است صفر است static routing که ما شما میکنیم از value چی است 1 است سه است اینمی قسم که است enhanced interior gateway routing protocol summary route ای یک routing protocol است از این چند است 5 است اما قسم مثلا EIGRP که است 90 است شما میبینید نمیجا IGRP که است 100 است OSPF که است 110 است و مثلا ISIS که است 115 است و راوتینگ انفورمیشن پروتکل ای چی میگه رپم برشان گفته میشه از این چی است 120 است از این هدف چی است از این هدف است وقتی که در یک راوتر گوش کنین شما در یک راوتر که است اینمی راوتینگ پروتکل ران شوه و مثلا در این که هست در اینمی رپ راوتینگ پروتکل ران شوه علی راوتر از این راوتینگ پروتکل استفاده بکنه یا از این راوتینگ پروتکل استفاده کنه سوال نمی هست راوتینگ پروتکل که هست اینمی ایدیش میبینه سه هست ادمنستریتیو دیستنس میبینه مثلا ایدی از این که هست 90 است از OSPF و ادمنستریتیو دیستنس رپ که هست راوتینگ انفورمیشن پروتکل از این چند است 120 است در این صورت که هست راوتر اتوماتیکلی چی سلیکت میکنه راوتر که هست اینمی را سلیکت میکنه بخاطر زو ایدی از این چی هست کم است این را سلیکت نمیکنه حالا شاید کمی شما فهمیده باشین که ایدی بخاطر چی استفاده میشه
وقتی که در راوتر که هسته more than one dynamic routing protocol که هسته رن شوه، راوتر باز میبینه که ایدی کدام راوتینگ پروتکل که کم باشه، از کرایتریای از الگوریتم از او استفاده میکنه تا که پات نزدیک چی بکنه؟ سلکت بکنه. سیاسته؟ اوکی. Let's move on to the next slide. Okay, so this is a very essential slide because you can see all the dynamic routing protocols that we are going to study. Some of them, or we can say most of them, will be covered in this course. سایسته؟ علی شما ببینین داینامیک راوتینگ پروتکل که هسته به دو کاتگوری تقسیم میشه. یکش میگه اینتیریر گیتوی پروتکلز یا آی جی پیز برشان میگه، اینتیریر گیتوی پروتکلز یا آی جی پی. دومیره میگه اکستیریر گیتوی پروتکلز یا ای جی پی برشان گفته میشه، ای جی پیز، آی جی پیز. سیاسته؟ اینتیریر و اکستیریر انشاءالله صحبت میکنیم در نیکست سلاید است. در IGP باز ما شما دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل داریم. درباره دیستنس وکتور راوتینگ پروتکل ما شما صحبت میکنیم. منتها شما له کاتگوریش بفهمین. و دیگه یه است که لینک استیت راوتینگ پروتکلز هم داریم. سه است لینک استیت دیگه کاتگوری هست. و ایرا ما شما در این سمستر کار نمیکنیم چون این چیزی بسیار ادوانس است. منتها ما شما این طرف که هست تقریبا ایرا میخوانیم، ایشا میخوانیم، OSPF میخوانیم، شاید ISIS نخوانیم. ممتاز. شما که هسته دیستنس و وکتور راوتینگ پروتکل هم انشاءالله ما شما میخوانیم و لینک استیت راوتینگ پروتکل که هسته از این کاتگوریش هم میخوانیم. در دیستنس وکتور راوتینگ پروتکلز که هسته RIP ورژن 1 است. شما میبینین راوتینگ انفورمیشن پروتکل، RIP mean راوتینگ انفورمیشن پروتکل ورژن 1 و راوتینگ انفورمیشن پروتکل ورژن 2 که هسته ایرا RIP 2 میگه یم هست. IGRP هم هست که فعلا یوز نمیشه، منتها EIGRP هم هست اینجا که از این استفاده میشه. دیگه ما شما در لینک استیت راوتینگ پروتکل که داریم OSPF داریم، Open Shortest Path First، Open Shortest Path First. این که هست و Intermediate System to Intermediate System. این که هست یک دیگه راوتینگ پروتکل است. سه و BGP که هست باردر گیتوی راوتینگ پروتکل است که انشاءالله ایرم شما میبینین. ممتاز. اینه میره که شما در این سلاید چیزی که میبینین ای که هست اصلا داینامیک راوتینگ پروتکل هست که داینامیک راوتینگ پروتکل هدفی است انشاءالله ما شما که کنفیگر بکنیم شما میفهمین که یک راوتر با دیگر راوتر معلومات خدا یا در مونیتورکایی که هست او خودش شیر میکنه. در استاتیک راوتینگ هست اگر فکرتان بود همه معلومات مطلب نتورکا که هست ما شما چی میکردیم استاتیکلی یا مانیولی انتری میکردیم در هر راوتر. در داینامیک راوتینگ پروتکل بعضی قسم نمی باشه، به خاطر ازی در داینامیک راوتینگ پروتکل که هست کلی کار راوتر میکنه. منتها دینمی راوتینگ پروتکل چی شده او دیفاین شده already. سه ما شما انشالله یکی از را میخوانیم. سه شما IGP و EGP را بفهمین. سه exterior gateway protocol و interior gateway protocol که هست. این اصلا چی را میگه؟ شما ببینین اینجا سه کنین چندین تا راوترها هست و اینجا AS مطلب autonomous system number است 1 است. اینجا که هست ISP است autonomous system number از 1 است، autonomous system number از 2 هست، autonomous system number از 3 هست. اینجا RIP است، اینجا OSPF است، اینجا EIGRP هست، اینجا OSPF است. شما میبینید مطلب این است که یک ISP است، اینترنت سرویس پرووایدر است. صحیح است؟ و در داخل از که است میشه که ما شما بگویم این مکمل شهر کابل اگه بگویم که کار کرده و اگه بگویم مثلا شهر هرات و اگه بگویم شهر جلال آباد، اینم قسم که است مختلف شهرها را چی کرده کار کرده. صحیح است؟ علی ببینید شما که اینتریور IGP چی را میگه و EGP اکستریور چی را میگه. وقتی که در داخل از این راوتر که هست یک راوتر امرای دیگر راوتر وصل میشه within a same autonomous system number
این اتونومس سیستم نمبر ما شما صحبت میکنیم. اتونومس سیستم نمبر اگر داخل باشه او که کدام راوتینگ پروتکل است او را چی میگه؟ او راوتینگ پروتکل را میگه IGP Interior Routing Protocol. و حالا که شما میخواین که یک ISP امرای دیگه ISP وصل بکنین یا یک کمپانی امرای دیگه کمپانی وصل شوه یا یک ارگانیزیشن امرای دیگه ارگانیزیشن وصل شوه یا که هست اگه بگویم یک کشور امرای دیگه کشور وصل شوه ما شما از چی استفاده میکنیم؟ ما شما از EGP استفاده میکنیم. EGP mean Exterior Gateway Protocol سه هستا Border Gateway ای که هستا Border Gateway Protocol است ممتد ای که هستا EGP ماست IGP ماست سه هستا. آلی میبینین شما این دوتا را اگه وصل میکنه ایره چی میگه؟ EGP برشان میگه و داخل از یکی کدام است او چی میگه؟ IGP برشان میگه سه هستا. انشالله که پیش میریم ما شما که کار بکنیم عملی این مشکل این کنفیوژن تان چی میشه؟ حل میشه. خب حالا آمدیم اصلا درس امروزی که بسیار اهم است و درسی است که داینامیک راوتینگ پروتکل. از نام معلوم میشه داینامیک راوتینگ پروتکل هدف چی است؟ شما از نام شاید کمی فهمیده باشین که داینامیک چی را میگه. شما چی فکر میکنین؟ داینامیک مین مطلب چی است؟ اتوماتیک سه است. اتوماتیک است این خودشان که است راوتینگ پات چی میکنه؟ سلکت میکنه. حالا برای ما شما نیاز نیست که ما شما در راوتر داخل راوتر همه نیتورک مثل که در استاتیک راوتینگ کردیم این را ادورتایز بکنیم. بخاطر اگر ما پیش از که شما با کنسپت داینامیک راوتینگ پروتکل خوب بفهمین لازمی هست که شما استاتیک راوتینگ اول بفهمین. بخاطر از شما که مشکلاتی در استاتیک راوتینگ بفهمین و کنفیگریشن اف استاتیک راوتینگ بفهمین پس برایتان داینامیک راوتینگ پروتکل بسیار چی میشه؟ آسان میشه و شما خوب میفهمین که کدامش چی است خوب است. سیس اوکی. So let's get started. ما شما شروع میکنیم. Dynamic routing is a networking technique that provides optimal data routing. So this sentence says actually, so dynamic routing is a technique that provides optimal data routing. Optimal meaning best path towards destination. So if you want to find out the best path towards destination, so dynamic routing is actually doing it for you. این داینامیک راوتینگ کار میکنه. حالا شما ببینین شما اگر یک ایمیل میکنین یا شما که هست یک مسیج روان میکنین یا یک وبسایت که ویزیت میکنین ما شما خبرم نیستیم و در اینترنت که هست امو وبسایت برای ما شما اوپن میشه از کدام جایی که هست امو پاکت ما شما تیر میشه. Actually who is doing this for you? This is the dynamic routing protocol which is doing this job for you. اینمی کاری که میکنه داینامیک راوتینگ پروتکل است. ساده مثال اگر برای شما بیتیم خدا کنه که برایتان ای که هست از کنسپتان کلیر شوه. فرق بین استاتیک و داینامیک راوتینگ ای هست اگر برایتان بگویم که استاتیک راوتینگ ای قسم است که مثلا شما چی میکنین؟ شما درایوینگ میکنین موتور که هست درایور هستین شما و از یک پوینت A با پوینت B میرین. شما ممتاز در سرکایی که شما میرین درایوینگ خودتان میکنین تیز میشین سلو میشین بریک میزنین مثلا گیر است و فلان من نمیفهمم ما خود درایور نیستیم ای که هست خودتان میکنین. این را میگه استاتیک راوتینگ کل کار که هست مو درایور میکنه. یک داینامیک راوتینگ است حالا که هست شما درایور لیس کار دیدین سه هست سلف درایوینگ برشان میگه. چی میگه برشان؟ در خارج هست شاید شما زیاد دیدین ایرا. سلف درایوینگ کارو را میگه که شما در موتور میشینین و شما برشان میگین که ای سورس A است و ای سورس B است. مطلب سورس و دستینیشن است. شما میگین که مثلا ما از این پوینت به او پوینت میریم. شما در موتور خودتان تسلا کمپانی که است دی بسیار پیش است در این وقتا اگر میشناسین ایلون ماسک است مو CEO است. شما در موتور میشینین برشان میگین که ای پوینت است ما در نمیجا هستیم در مپ نقشه که دو چی هست دو موتور است
برشان که ما اینجا هستیم و ما با فلان جای میریم. اما شما ست میکنین دیگه قرار میشین اما موتور خودشان که هست سنسور داره، کامرا داره، هر چیز داره، موتورتان میره با اشاره صد میشه، موتوری که نزدیکشان میاد سلو میشه، تیز میشه، شما را از یک پوینت به دیگه پوینت انتقال میکنه. این اصلا داینامیک است. داینامیک راوتینگ هم قسم است. استاتیک راوتینگ که هست، د استاتیک راوتینگ کلی کار که هست ادمنستریتور خودشان میکنه، مثل که نمی درایوینگ است. و د داینامیک هست کلی کار چی میکنه؟ همون راوتینگ پروتکل برشان میکنه که از پوینت A با پوینت B که هست همون پکیت تانا انتقال میکنه، مثل که سلف درایوینگ کار است. موتور که هست سلف درایوینگ کار که هست و خودشان چی میشه؟ پیش میره. سه اوکی، شما در یوتیوب سرچ کنین سلف درایوینگ کار، برایتان نشان میده که از پوینت A با پوینت E خودشان چی میره. اما قسم داینامیک راوتینگ پروتکل هم قسم کار میکنه. سه اوکی دیگه میگه که unlike static routing, dynamic routing enables routers to select path according to real-time logical network layout changes. So in dynamic routing, the routing protocol operating on the router is responsible for the creation, maintenance and updating of the dynamic routing table. ای dynamic routing table نامش کیاره گرفت. ای در ذهنتان باشه، درباره از ما انشالله صحبت میکنیم. اینجا میگه برایتان که مثل استاتیک واری نیست، میگه داینامیک راوتینگ پروتکل که است ریل تایم لوجیکل نتورک لیاوت چینجز که در تاپولوژی تان میه همو قسم تصمیم میگیره. منظوری ازی چی هست؟ منظوری ازی اگر برایتان ساده بگویم، منظوری ازی جمله ای هست وقتی که مثلا نمی که هست ای لینک داون میشه، مثلا ما ای لینک داون میکنیم، میبینین شما ای لینک از بین بردیم ما سه شما میبینین علی. اگر ای لینک از بین بره قسم شوه، د استاتیک راوتینگ خو مشکلی بود که مثلا شما اگر لینک نمی لینک انتخاب میشد و شما از دی شما دیدین که ای لینک چی هست؟ ای لینک داون است. شما میبینین که اینجا کی هست دیگه لینک نیست. و د استاتیک راوتینگ اگر ای لینک داون میشد استیل نمی راوتر دیتایش ای قسم روان میکرد. د داینامیک راوتینگ ای کار نیست. ریل تایم لوجیکل نتورک چینجز یا لیاوت چینجز را میگه. اگر ای لینک شما دیدین داون شد، ای راوتر اتوماتیکلی میفهمه که از این طرف برشان خبر میه که ای لینک داون شد، دیتایتان ای قسم روان نکنین، تو باید دیتایتان از این را به ایجا روان بکنین. سو اینمی خوبی د داینامیک راوتینگ هست. وقتی که یک لینک داون میشه اتوماتیکلی راوتر که هست دیگه راره یا اگر ساده بگویم دیگه پاتا چی میکنه؟ سلیکت میکنه تا که دیتایش به دستینیشن بره. سه هست از این پوینت که هست اصلا هدف اینمی چیز بود. سه هست اینمی جا که ما شما خاندیم اصلا اینمی ریل تایم لوجیکل نتورک لیاوت چینجز که هست اگر در نتورک کدام چینجز میه اصلا در داینامیک راوتینگ پروتکل که هست اینمی راوتر خودشانی کار میکنه with the help of dynamic routing protocol. صحیح است؟ اوکی. ایجم گفته که کریشن یک لینک، مینتیننسی و کلی چیز که و از راوتینگ تیبل که هست این وظیفه داینامیک راوتینگ پروتکل است. راوتینگ تیبل چی را میگه؟ راوتینگ تیبل را میگه اگه یادتان باشه در پریویس کلاسی عملی که ما شما کار کردیم و ما شما همو نتورکایی که هست در یک راوتر خودی ما شما انسرت میکردیم. همو در راوتینگ تیبل ما شما انتری میکردیم که این لینک که هست این طرف است و این نتورک که هست فلان طرف است. اینجا که هست او کار ما شما نمیکنیم، این کار خودی راوتری کار میکنه. سه هست In static routing, all these jobs are manually done by the system administrators. So, meaning that all these mentioned points were actually done by the administrators. So, what is wrong with this? The problem here is that administrator actually should do all the jobs, or administrators should actually configure all the routing path across the network in each router. So it takes lots of time because assume that we have 200 routers. So if we have 200 routers
and for 200 routers almost we may have more than 150 networks. So 150 networks should be inserted, advertised manually for each router. So now think about this. So if one router takes 1 minute from you to advertise, so you have to spend 150 minutes for all the routing protocols to be actually converged or to be advertised. مطلب این هست که وقتی ما شما بسیار زیاد مصرف میشه، اگر در static routing ما شما اینه میکاره که هست ما شما بکنیم. سه هست دیگه در static routing هست که dynamic routing uses multiple algorithms in protocols. Okay, so dynamic routing uses multiple algorithms in protocols. The most popular are routing information protocols. So there are many dynamic routing protocols which are used for in routing to select best path towards destination. The dynamic routing protocol که هست ما شما بسیار زیاد انواع داریم. او الگوریتما را استفاده میکنه که او الگوریتما باز در راوتر کار میکنه که یک پات سلکت بکنه. اینجا گفته که most popular که هست نیست ممتازی که در دیگه آمده رپ پریشان گفته میشه شارتکت یا راوتینگ انفورمیشن پروتوکول in open shortest path first OSPF که هست این بسیار مشهوریشان است. The cost of routing is critical factor for all organizations. مطلب این هست از این جمله هدفی است که یک پاث از سورس به دستینیشن که هست که چقدر کاست داره این برای یک نهادی ارگانیزیشن بسیار زیاد اهم است. بخاطر از اونا باید امور راوتینگ پروتکل انتخاب بکنه که برای اینا چی باشه خوب باشه. The least expensive routing technology is provided by dynamic routing, which automates table changes and provides the best path for data transmission. So dynamic routing protocol که هست این طریقه خوبی هست. مطلبی هست که یک راوتر که هست از این خوبتر میتونه استفاده بکنه. اگر یک لینک داون میشه هر چیز میشه وظیفه داینامیک راوتینگ پروتکل است که او کار اتوماتیکلی پاس بوره چی بکنه جور کنه و یا مو لینک داون میشه یک دیگه لینک انتخاب میکنه. بخاطر زو از چی استفاده زیاد میشه از داینامیک راوتینگ پروتکل چی میشه استفاده میشه. سه Typically dynamic routing protocols operations can be explained as a follow. مطلب ای کارایی که هست dynamic routing protocol هم میکنه هر قسم راوتینگ پروتکل که می باشه کارایی که میکنه اینه می کاره است. اول the router delivers and receives the routing messages on the router interfaces. So it is so obvious that if it is static routing protocols, static routing or dynamic routing, no matter, but still they can send and receive the routing messages on the routing interface. إيخو كاسا أزيكا ديجرانيس. The routing messages and information are shared with other routers which use exactly the same routing protocol. هر راوتر که از معلومات خود امرای او راوتر را شریک می سازه که اونا هم از زی راوتینگ پروتکل استفاده میکنه. منظور از این گپ چی هست؟ منظور از این گپ این هست که اگر یک طرف رپ باشه دیگه طرف دیگه راوتر هست دو هم رپ رن شده باشه یا یک طرف هم که هست OSPF باشه و دیگه طرف هم که هست OSPF باشه باز در این صورت که هست اینمی راوتینگ پروتکل که هست راوتر که هست معلومات خود امرای ازوچ میکنه امرای نایبر راوتر خود شیر میکنه. دیگه است که routers swap the routing information to discover data about remote networks. مطلب یه است که مو راوتینگ تیبل خود چی میکنه شیر میکنه که درباره دیگه نتورک خبر شوه. Whenever a route finds a change in the topology, the routing protocol advertises this topology change to other routers. مطلب از این گپی هست اگر یک لینک داون میشه علی ریسپانسیبیلیتی از این راوتری هست که لینک اگر داون شوه ای به همه نایبر خود یا به همه همسایه نتورکای راوترای خود بگویه که لینک مربوطی ما که می بود ای داون شد. ای طرف شما دیگه چی روان نکنین دیتا روان نکنین که لاست میشه. مطلب ای کارا که هسته اتوماتیکلی داینامیک راوتر میکنه
whereas in the static routing none of these jobs are actually done. The static routing که صحیح کارا نمیشه. سه بخیر. د این لکچر میقدر بس است. ما شما انشالله در لکچر بعدی باز که میخوانیم د داینامیک راوتینگ پروتکل ما شما کوشش میکنیم که یک راوتینگ پروتکل شروع بکنیم. بخیر سه است انشالله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.